آقای رئیس، خانم آقایان، آقای سناتور، دوستان گرامی، از توجه شما به مسئله ایران و تشکیل این جلسه سپاسگزاری میکنم. میدونید که ایران در ماه‌های اخیر بیش از هر چیز با یک قیام گسترده برای سرنگونی رژیم استبداد مذهبی حاکم بر ایران شناخته میشه. همچنین از دیرباز با نفت، گاز و یک بازار مصرف رو به رشد معروف بوده در همه جهان. این وضعیت سوال مهمی پیش میاره: چرا رژیم حاکم بر ایران با استفاده از این ثروت عظیم نارضایتی انفجاری جامعه رو نمیتونه کاهش بده؟ این سوال قبل از هر چیز وضعیت اقتصادی ایران را مشخص میکنه. دست کم نیمی از تولید ناخالص داخلی ایران در فعالیت‌های مالی و تجاری، شرکت‌ها و بنیادهای دستگاه ولایت فقیه و سپاه پاسداران در گردشه. اونها به لحاظ کمی و کیفی نیروی هژمونیک اقتصاد ایران هستند. اونها مالیات نمیدن، درآمدشون وارد چرخه اقتصاد کشور نمیشه و علاوه بر درآمد شرکت‌های خودشون بین 25 تا 30% بودجه سالانه دولت رو در واقع به خودشون اختصاص میدن. هزینه سپاه پاسداران، گروه‌های شبه نظامی نیابتی در لبنان، فلسطین، یمن، عراق و سایر کشورهای منطقه، به علاوه برنامه موشکی و اتمی و همچنین ساخت پهپاد روی دوش اقتصاد ایران سنگینی میکنه و ضرر بلافاصله اون متوجه مردم ایرانه. بخش اعظم برداشت‌ها از صندوق توسعه ملی در سالهای اخیر توسط همین بخش صورت گرفته، به طوری که در حال حاضر از 150 میلیارد دلار ذخایر این صندوق 140 میلیارد دلار اون در واقع توسط شرکت‌های سپاه پاسداران و ولایت فقیه به یغما برده شده و وام‌های کلان از بانک‌ها میگیرن و هرگز اون رو پس نمیدن. امروز نظام بانکی کشور باید گفت که در حال ورشکستگیه. میگن قرار 10 بانکی که تا الان زیان کلان داشته در بانک‌های بزرگتر ادغام بشه. باید گفت که نتیجه این سیاست‌ها در 10 سال گذشته رشد اقتصادی ایران باعث شده که به نزدیک 0 برسه، یعنی هیچ. در حالی که در همین مدت 11 میلیون نفر به جمعیت ایران اضافه شده. قدرت اشتغال زایی اقتصادی کشور در اغلب سالها بسیار بسیار کمه. البته در بسیاری سالها 0 و در باقی مانده بسیار بسیار کم. جمعیت غیر فعال کشور به 59% رسیده. نرخ سرمایه‌داری در سال گذشته به منفی 60% رسیده. هرچند ایران یکی از بزرگترین ذخایر گاز جهان رو داره و در واقع دومین کشور به لحاظ ذخایر گازیه، اما برای تأمین گاز شهروندان در زمستان ناچاره که بسیاری از کارخانه‌ها رو و همچنین نیروگاه‌ها رو تعطیل کنه. تأمین برق مصرفی هم به علت سرمایه‌گذاری ناکافی در سالهای اخیر به شدت متزلزل شده. تمام کشور در تنگنای بحران آبه. استان‌ها یکی بعد از دیگری با خشکسالی مواجه میشن. منابع آبی کشور به علت دخالت دولت از جمله انتقال منابع آبی برای کارخانه‌های سپاه پاسداران به شدت آسیب دیده. کسری بودجه هر سال بیش از 50%. شاخص قیمت کالاهای مصرفی در 5 سال گذشته 483% افزایش پیدا کرده و این بیان
افت قدرت در واقع خرید مردمه. نرخ تورم به حدود 70% رسیده. وضعیت اقتصادی کشور آینه دوران پایانی این رژیم استبداد مذهبیه، یعنی این دیکتاتوری دینی به آخر خط رسیده. به موازات اون پشتوانه اجتماعی رژیم به حد ناچیزی سقوط کرده. قیام‌ها در ایران از سال 96 به فراز تازه‌ای رسیده که همه دنیا شاهد اونه. شروع یک مسیر نیست این قیام‌ها، بلکه بخش پایانی مسیریه که به تصادم بین جامعه ایران و رژیم حاکم منجر شده. از دی ماه سال 96 تا به حال 11 قیام سراسری واقع شده. در این قیام‌ها مردم ابتدا اصلاح طلبان رو کنار زدن، با تمام قوا شعار دادن اصلاح طلب اصولگرا، دیگه تموم ماجرا. اصلاح طلبان رژیم که شریک همه جنایت‌های رژیم بودن، اونا سالها تلاش می‌کردن که تبلیغ کنن در همه جا میانه رو شدن یا میانه رو بودن این رژیم رو، اما این قیام ها باید گفت که پایان کار اونها رو اعلام کرد. قیام کننده ها نشون دادن که نه به گذشته برمیگردند و نه به رژیم موجود قانع هستند، یعنی به دیکتاتوری دینی، بلکه اونها خواهان در واقع حرکت به سوی آینده هستند و اونها برای یک جمهوری دموکراتیک بر پایه جدایی دین و دولت تلاش میکنن و قیام میکنن و خواسته اونها هست. قیام ها در مسیر سرنگونی رژیم پیش میره. کانون های شورشی بیوقفه در سراسر کشور و استانها دارن فعالیتاشون رو ادامه میدن و مستمر به اختناق حاکم ضربه میزنن. استمرار قیام ها ناشی از دو عنصر اساسیه. اول نابسامانی اجتماعی اقتصادی که بر اثر سیاست‌های غارتگرانه این نظام دیکتاتوری ایجاد شده و لاجرم روز به روز نارضایتی مردم رو بالا و بالاتر میبره. و دوم وجود یک مقاومت سازمانی یافته که میتواند نارضایتی ها رو به سمت یک قیام سمت بدهد و سازمان بدهد. اجازه بدین که در اینجا به دومین سوال پاسخ بدم که راستی چرا این رژیم این همه به جنگ افروزی و تروریسم نیاز داره و دست از اون بر نمیداره علی رغم در واقع محکومیت‌های بین المللی، و چرا 2 تریلیون دلار باید صرف برنامه اتمی و ضررهای ناشی از اون برای مردم ایران بشه. پاسخ اینه که برنامه اتمی و موشکی و همچنین ساخت پهپاد و ایجاد گروه‌های شبه نظامی نیابتی ابزارهای حفظ این رژیم استبداد مذهبیه برای اینکه بتونه سر قدرت بمونه و به خصوص در برابر خطر سرنگونی بتونه خودشو حفظ کنه. و این کلید فهم مسائل ایرانه. علت وحشت‌زدگی رژیمم از جایگزین دموکراتیک و درخواستش از دولت‌های غربی به طور مستمر برای محدودسازی این مقاومت دقیقاً به همین دلیله. این سیاست به طور گسترده‌ای باعث فقر، بیکاری، کمبود آب، بیخانمانی و همچنین بحران دارو برای مردم ایرانه. به همین دلیل هر معامله‌ای با ایران سود رساندن به شرکت‌های سپاه پاسداران و همچنین بیت خامنه‌ای، یعنی دستگاه‌های هلوهوش خامنه‌ای، و در نتیجه باعث تخریب اقتصاد ایرانه. رژیم برای حفظ قدرت خودش سال به سال متاسفانه مردم ایران رو فقیرتر و فقیرتر میکنه و از جیب اونها در میاره برای اینکه بتونه خودش رو بر سر قدرت نگه داره. در نتیجه سال به سال بیشتر نارضایتی مردم رو به افزایشه، یعنی شرایط عینی باید گفت برای قیام در حال افزایشه. به این دلیل قیام‌های پی در پی برای سرنگونی این رژیم متوقف نمیشه. ممکنه مدتی یک در واقع
آرامش یا سکوت نسبی داشته باشه، ولی به سرعت از جای دیگری با شدت بیشتری در واقع آغاز خواهد شد. واقعیت اینه که این رژیم نمیتواند به تعادل پیشین برگردد. از جمله در همین قیام 1401 رژیم هرگز به شرایط قبل از این قیام بر نمیگرده. پاسخ این رژیم و راه حل مسئله ایران باید گفت که در یک جمله مردم ایران و مقاومت سازمان یافته اونهاست. این تلاش‌ها البته در چارچوب یک ائتلاف دموکراتیک، یعنی شورای ملی مقاومت که خواستار یک جمهوری دموکراتیک مبتنی بر جدایی دین از دولت، برابری زن و مرد، لغو حکم اعدام و یک ایران غیر اتمیه. همچنین خواستار خودمختاری ملیت هاست. بنابراین توی رابطه طرح 10 ماده‌ای مقاومت ایران خلاصه مصوبات و برنامه‌های شورای ملی مقاومت برای ایران آینده که یک اجماع جهانی میان قانونگذاران و نمایندگان محترم مردم اروپا و آمریکا در مورد این وجود داره. بر اساس طرح شورای ملی مقاومت بعد از سرنگونی رژیم استبداد مذهبی حاکم بر ایران طی 6 ماه یک انتخابات آزاد برگزار میشه برای تشکیل مجلس مؤسسان که بتونه قدرت رو به نمایندگان منتخب مردم بده و همچنین این مجلس بتونه همزمان کار تدوین قانون اساسی آغاز کنه. من دیروز تونستم مؤلفه های یک سیاست درست رو در رابطه با ایران در 6 ماده به کمیته خارجی مجلس ایتالیا در واقع ارائه بدم. باید بگم که تهدیدهای مبرم این رژیم ایجاب میکنه که دست کم سمتگیری سیاست‌های کشورهای غربی در این جهت باشه و باید بگم که متاسفانه برخی کشورهای اروپایی و غربی در جهت خلاف این حرکت میکنن و متاسفانه به تروریسم و جنگ افروزی و همچنین ناامنی در منطقه و در جهان به این رژیم سوخت میرسونن و کمک میکنن. من در اینجا میخوام از این فرصت استفاده کنم سریع این مؤلفه ها رو بشمارم. ماده 1 نامگذاری سپاه پاسداران به عنوان یک سازمان تروریستی و مقابله فعال با حضور سپاه در خارج از مرزهای ایران اعم از سوریه، عراق، لبنان و یمن. 2 به رسمیت شناختن حق مردم ایران برای دفاع از خودشون در برابر یک سپاه پاسداران تا دندان مسلح و همچنین خواست اونها برای سرنگونی این رژیم و استقرار یک جمهوری دموکراتیک بر پایه جدایی دین از دولت. 3 به کار انداختن مکانیزم ماشه یعنی همون اسنپبک و فعال کردن قطعنامه‌های 6گانه شورای امنیت ملل متحد و تعطیلی تمامی برنامه‌های اتمی و همچنین برنامه‌های موشکی مغایر با قطعنامه‌های ملل متحد و بازرسی‌های بی قید و شرط از تأسیسات اتمی و موشکی. 4 ارجاع پرونده نقض حقوق بشر وحشیانه و سیستماتیک رژیم آخوندی به شورای امنیت ملل متحد و قرار دادن سران رژیم ایران در برابر عدالت، اون هم به خاطر 40 سال جنایت علیه بشریت و نقض حقوق بشر که در حق مردم ایران روا داشتند. و 5 قطع مراودات اقتصادی و اعمال تحریم‌های همه جانبه به ویژه تحریم‌های نفتی و بانکی و همچنین قطع شریانه‌های مالی رژیم که تماماً در خدمت سرکوب و در خدمت تولید سلاح اتمی و همچنین تروریسم و مداخلات منطقه‌ای این رژیمه. و 6 معرفی رژیم به عنوان تهدید صلح و امنیت جهان و قرار دادن اون تحت فصل 7 منشور
ملل متحد. از همه شما متشکرم.